سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدوارم از هر کجای دنیا که دارید منو میبینید حالتون خوب باشه. من شقایق هستم و امروز تو این ویدیو میخوام یه نون خوشمزه ایتالیایی درست کنم. امروز میخوام فوکاچیا درست کنم. حتما تا آخر ویدیو همراه هم باشید تا مراحل درست کردنش رو با هم ببینیم. خب ما برای شروع کار احتیاج به 2 تا لیوان آب ورم داریم که من اینجا آماده کردم. اول 2 تا لیوان آب ورم رو به ظرفمون اضافه میکنیم. یه قاشق شکر بهش اضافه میکنیم. این یه قاشق شکر خمیرمون رو شیرین نمیکنه، صرفا به خاطر اینکه خمیر باید بتونه خوب عمل کنه این یه قاشق شکر حتما باید اضافه کنیم. همینطور یه پاکت خمیر مایعی خشک دارم که تقریبا 7 گرم میشه. این خمیر مایع رو بهش اضافه میکنم و خوب هم میزنم. خب وقتی که اینو خوب هم زدیم 4 تا لیوان آرد داریم که این 4 تا لیوان آرد رو تو همین مرحله به این آب و خمیر مایعمون اضافه میکنیم. و شروع میکنیم به هم زدن. این خمیری که ما توی این مرحله داریم یه خمیر خیلی نرم و چسبنده است. به خاطر همین اصلا از دستتون استفاده نکنید و همینطور با یه قاشق چوبی قشنگ خمیر رو زیر و رو میکنیم و جمعش میکنیم. حدودا 1 دقیقه همش میزنیم و میذارم و اجازه میدم تا 10 دقیقه بمونه و بعد برمیگردم. خب الان تقریبا 15 دقیقه از زمانی که گذاشته بودم گذشته. این 15 دقیقه صرفا به خاطر اینه که خمیر مایع خوب عمل کنه. اگه دقت کرده باشید من نمک اضافه نکردم به خمیرمون. الان توی این مرحله نمکش رو بهش اضافه میکنیم، چون اگه همون موقع نمک رو اضافه میکردم نمک باعث میشد که خمیر مایع ضعیف عمل کنه. الان وقتشه که من توی این مرحله نمک رو بهش اضافه کنم. دوربینو میارم از نزدیک رو بهتون نشون. همونطور که میبینید خمیر مایع کارش خوب انجام داده و الان توی این مرحله من نمک رو بهش اضافه میکنم. الان دیگه وقتشه که با دست این خمیر رو ورز بدیم. دستمو شستم و میخوام این خمیر رو ورز بدم. حدودا باید ما 3 دقیقه این خمیر رو با دست ورز بدیم. من اینجا کلا از نصف لیوان روغن زیتون قراره استفاده کنم. بیس اصلی این نونم روغن زیتونه. البته که باید حتما روغن زیتونه با کیفیت استفاده کنید. خب من یه مقدار از این روغن زیتون به دستم میزنم. ببینید به این شکل دستمو چرب میکنم و شروع میکنم به ورز دادن این خمیر. به این شکل هر جا که احساس کردید خمیر به دستتون میچسبه دستتون رو چرب کنید مثل من. خب الان من تقریبا 3 دقیقه هستش که خوب این خمیر رو ورز دادم و دور تا دورش هم با این خمیر بره صاف میکنم به این شکل. دیگه باید این خمیر رو روش رو بپوشونم و بذارم تا 1 ساعت استراحت کنم. زمانی که 1 ساعت گذشت برمیگردم و بقیه کار رو با شما ادامه میدم. خب همینطور که میبینید خمیرمون آماده شد. من ظرفم آوردم، ظرفی که میخوام داخلش خمیر رو درست کنم و باید از همین روغن زیتونی که داریم به کل ظرف بمالیم. حسابی همه جاشو از این روغن زیتون بزن. البته من 2 تا تیکه کاغذ نسوز داخل گذاشتم. شما میتونید این کار رو انجام بدید. توی این مرحله احتیاج نیستش که خمیر رو دیگه ورز بدید. همین مقدار کافیه. خب توی این مرحله اجازه میدیم
بین 20 تا 25 دقیقه خمیرمون داخل همین ظرف استراحت کن. این قسمتش خیلی مهمه. خب الان دقیقاً 20 دقیقه هست که خمیرمون داخل این ظرف مونده. من 3 تا سی رو له کردم با یه مقدار از روغن زیتونی که بودش قاطی کردم و الان میخوام قشنگ روی این نونمون بریزم. خب من اینجا سبزیجاتی که آماده کرده بودم رو بهتون نشون بدم. از پیاز و ریحون و فلفل دلمه‌ای رنگی و گوجه و همینطور زیتون میخوام این نونمون رو تزیین کنم. یه مقدارم از این ادویه اورگانو روش میریزیم. یه کوچولو هم ریحون خوش شده ریختم روش و ادویه ایتالیایی خیلی خوشمزه‌اش میکنه. مثل یه تابلو نقاشی شد. عزیزم خمیر نون ما آماده شد. من میخوام بذارم داخل فر تو دمای 180 درجه به مدت 40 تا 45 دقیقه. وقتی آماده شد میام و بهتون نشون میدم. دوستای عزیزم همونطور که میبینید نون فوکاچیای ما آماده شد. امیدوارم که این ویدیوی منم دوست داشته باشید. این نون خوشمزه رو درست کنید و کنار عزیزاتون از خوردنش لذت ببرید. اگه ویدیومو دوست داشتید مثل همیشه از من حمایت کنید، ویدیومو لایک کنید و برای دوستانتون بفرستید. مرسی که مثل همیشه تا انتهای این ویدیو هم همراه من بودید.